سلام رفقا، حالتون چطوره؟ امروز اومدم تقریبا با 8 یا 9 تا ویدیو که به شدت عجیب غریبن. اصلا نمیخوام صحبت کنم، سری بزنید بریم سراغ ویدیوهای امشب. فردی به اسم جولی در یک روستایی به اسم ورمونت زندگی میکرد، جایی دور از مردم و وسط جنگل. اون چند سال پیش به اونجا نقل مکان کرده بود تا آرامش داشته باشه و از شلوغی دور بشه، اما به جا شروع میکنه به شنیدن صدایی که نمیتونه براشون هیچ توضیح پیدا کنه. صدایی عجیب که توی تمام ساعات شبانه روز توی ملکش میپیچیدن، صدایی که اصلا شبیه صدای عادی تو جنگل نبودن. یه مدت با خودش فکر میکرد شاید فقط حیوانای جنگلی اطراف خونشن، اما یه بعد از ظهر وقتی بیرون میره مشغول جمع کردن هیزم بود، یه چیزی رو در دوردست بین درخت‌ها میبینه. جولی سری گوشیش رو در میاره و شروع میکنه به فیلم گرفتن. And I look up and this is what I see. Wait for it. Why does it look like a goddamn Yeti? Anybody? Because it's real tall. I'm not down with it. Alright. I think it's time to go back inside now. اگه به سمت درخت‌ها نگاه کنید، یه شکل تیره رنگ بین تنه درخت‌ها ایستاده. جولی کاملا معلومه که ترسیده، ولی تا جایی که میتونه دوربین رو روی اون نگه میداره. بعد سری برمیگرده داخل خونه و درها رو قفل میکنه. چند دقیقه بعدم که دوباره از پنجره بیرون رو نگاه میکنه، اون موجود دیگه اونجا نبود و هیچ اثری ازش دیده نمیشد. بعد از اینکه ویدیو رو آنلاین منتشر میکنه، کلی واکنش میگیره. خیلی از بیننده‌ها معتقدن این باید یه جور موجود ناشناخته باشه، شاید بیگ فوت یا شاید هم یه موجودی شبیه بیگ فوت. موجود انگار اصلا تکون نمیخوره، اما یه سری بیننده‌ها میگن توی ویدیو میشه دید که دست اون موجود تکون میخوره. شما چی فکر میکنید رفقا؟ به نظرتون چی میتونه باشه؟ خیلی از آدمایی که دنبال مدرک برای ارواح و اتفاقات ماورایی میگردن شاید هیچ وقت چیزی پیدا نکنن، اما بعضیا کاملا اتفاقی یه چیز عجیبی رو ضبط میکنن. یه مادر ناشناس فکر میکنه دقیقاً همین اتفاق برای پسرش افتاده. اون میگه یه شب پسرش گوشیش رو برداشته بوده و همینطوری با دوربین داشته بازی میکرده و فیلم میگرفته. خود مادر اصلا خبر نداشته که چه چیزی توی اون ویدیوها ضبط شده، اما وقتی میره فیلمایی که پسرش گرفته رو نگاه کنه، توی یکی از اون ویدیوها یه چیز میبینه که واقعا میترسونتش. کنار پسرش یه چیزی شبیه چهره یک موجود یا صورت عجیب ظاهر میشه. خود بچه اصلا متوجه حضورش نمیشه، اما دوربین خیلی واضح اون رو ضبط کرده. مادر وقتی اون تصویر رو میبینه با خودش فکر میکنه شاید خونش تسخیر شده و پسرش ناخواسته تونسته روحی رو جلوی دوربین ثبت کنه. بعد اون ویدیو رو به صورت ناشناس توی اینترنت منتشر میکنه و توضیح میده که بعضی وقتا پسرش رو میبینه که وقتی توی اتاق تنهاست با خودش حرف میزنه. قبلا فکر میکرده فقط داره بازی میکنه، اما حالا دیگه مطمئنه یه چیزی عجیبه. یه بخشی از ذهنش هم میگه شاید اون روحی که فکر میکنه داخل خونشونه یه نوعی به پسرش وابسته شده باشه، دقیقاً مثل یک دوست خیالی. اگه تا اینجا ویدیو همراه من هستید خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و چنلم برای ویدیوهای ترسناک بیشتر سابسکرایب کنید. یه گروه کوهنورد میگن توی یه منطقه دور افتاده با چیزی روبرو شدن که هنوزم نمیتونن براش توضیح پیدا کنن. اونا اول سفرشون رو توی روشنایی روز شروع کرده بودن، اما بعد از اینکه مسیر رو گم کردن مجبور شدن توی تاریکی کامل به راهشون ادامه بدن. خوشبختانه چراغ قوه و گوشی همراه داشتن و تونستن از ماجرا فیلم بگیرن. وقتی داشتن سعی میکردن راه برگشت به ماشینشون رو پیدا کنن، شروع میکنن به شنیدن صدایی که اصلا شبیه هیچ حیوانی که بشناسن نبود. هیچ کدومشون نتونستن تشخیص بدن اون صدا مال چه موجودیه. برای همین تصمیم میگیرن هر اتفاقی افتاد رو ضبط کنن. ویدیویی که در نهایت گرفتن خیلی‌ها رو واقعا ترسوند.
اول از همه توی ویدیو یه چیز رنگ پریده توی تصویر دیده میشه. زیاد واضح نیست، بهتره بگم اصلا واضح نیست و به خاطر اینکه با سرعت پرتاب میشه به سمت بالا تشخیص دادنش خیلی سخته. عجیب تر اینه که انگار یه رد یا دنباله پشت خودش به جا میذاره، اما واقعا نمیشه گفت چی بوده. ولی این تازه ترسناک ترین بخش ماجرا نبود. در ادامه ماجرا در لحظه ای از ویدیو یه موجودی سرش رو از پشت اون دیوار به بیرون میاره و انگار بهشون نگاه میکنه و بعد سری ناپدید میشه. محمد، به خدا یه چیزی دیدم. به خدا یه چیزی سرک کشید محمد پشت. تاریکی باعث شده بود همون لحظه نتونن درست ببیننش، اما وقتی بعدن فیلم رو بازبینی میکنن گفتن تمام اون مدت حس میکردن که یکی داره نگاهشون میکنه. بچه در این ویدیویی که قراره با هم ببینیم اسم یک شخص رو واقعا روم نمیشه بگم. واقعا نمیدونم چرا یک شخص باید همچین اسمی روش باشه. لولو و همسرش به تازگی دوربین زنگ در جلوی خونهشون نصب کرده بودن. هدفشون فقط این بوده که رفت آمد مهمونها و بسته‌های پستی رو ضبط کنن. اما مثل خیلی از دوربین‌های زنگ در ظاهرا چیزی خیلی بیشتر از اون چیزی که انتظار داشتن رو ضبط کرده. به گفته لولو اون روز خودش و همسرش از صبح تا شب صدای عجیب و ترسناکی از بیرون خونه میشنیدن. کلی اطراف ملک رو گشتن اما هیچ چیز پیدا نکردن که توضیح بده اون صداها از کجا میاد. تا اینکه آخر شب شوهر لولو یه چیزی میشنوه و سری میدوه بیرون تا ببینه چه خبره. رفقا خدا شاهده که این قسمت رو 10 بار گرفتم، چون واقعا نمیشد اسم این شخص رو بگم و نخندم. واقعا آخه این چه اسمیه؟ برعکس اسمش واقعا ویدیو عجیب و ترسناکه. سری بریم ادامه ویدیو رو ببینی. اون میره بیرون تا ببینه چه خبره. در همین لحظه دوربین زنگ در یه تصویر عجیبی رو ضبط میکنه. توی ویدیو چیزی شبیه پیکر نیمه شفاف یک انسان دیده میشه که از اون طرف دیوار رد میشه. بعضی هم حدس میزنن احتمالاً همون موجود عامل صدای ترسناکی بوده که لولو و همسرش شنیده بودن. یه شب مردی میره ماهیگیری توی رودخونه ای نزدیک خونه‌شون. یه لحظه برای دستشویی رفتن قلاب و چوب ماهیگیریش رو کنار رودخونه میذاره. وقتی برمیگرده میبینه چوب ماهیگیریش غیب شده. اول فکر میکنه شاید یه ماهی قلاب رو کشیده و داخل آب انداخته. برای همین چراغ قوه‌اش رو برمیداره و وارد آب میشه تا بگرده دنبالش. اما چیزی که دوربین موقع جستجوی اون مرد ضبط کرد واقعا ترسناکه. یه چیزی داخل آب پشت سر اون مرده. درست پشت سرش یه موجودیه که اصلا نمیشه گفت چیه، اما واقعا عجیبه. چند لحظه بعد بدون هشدار قبلی مرد به زیر آب کشیده میشه که بر سر اون موجود بوده. انگار قصد داشته مرد رو تو آب خفه کنه. مرد مدام دست و پا میزنه و خوشبختانه ازش جون سالم به در میبره. نفس زنان از آب بیرون میاد، خودش رو به ساحل میرسونه، وسایلش رو جمع میکنه و سریع از اونجا فرار میکنه. اما واقعا رفقا به نظرتون چی میتونه باشه؟
پدر بزرگ یه دختر جوون توی همون تریلری که سالها توی زندگی کرده بود فوت میکنه. رفقا تریلر به همون خونه سیارا میگن. از اون موقع به بعد دیگه هیچ کس اونجا زندگی نکرد و تریلر خالی موند. یه روز اون دختر به همراه یکی از دوستاش تصمیم میگیره بره به اون ملک نگاهی بندازه. اما وقتی میرسن یه صدای عجیب میشنون. یه صدای جیرجیر ریتمدار از داخل خونه میاد. انگار کسی داره روی کف چوبی خونه راه میره. دختر فوراً صدا رو میشناسه. میگه این دقیقاً همون صداییه که کف خونه وقتی پدر بزرگش به سمت اتاق خوابش میرفت میداد. همونجا وای میستن و شروع میکنن به فیلم گرفتن. Ran into the house. Yeah, now go pee. You think somebody's in there? No, like run into the house with the car. وقتی دارن از یکی از پنجره‌ها فیلم میگیرن یه چیزی توجهشون رو جلب میکنه. یه صورت رنگ پریده ناگهان پشت شیشه ظاهر میشه و مستقیم بهشون خیره میشه. هر دوشون حسابی میترسن و دیگه اونجا نمیمونن. جزئیات چهره توی ویدیو خیلی واضح نیست، اما درست قبل از اینکه از اونجا برن دختر یه عکس ثابت از اون چیزی که دیده بودن میگیره. وقتی بعدن اون عکس رو با عکس پدر بزرگش مقایسه میکنه شباهت بینشون خیلی زیاد بوده. و حالا سوال اصلی اینه آیا روح پدر بزرگ هنوز به همون تریلری که توش زندگی کرده و همونجا از دنیا رفته وابسته مونده یا پای یه چیز دیگه در میونه؟ یک ویدیوی عجیب و عذاب‌آور در اینترنت پخش شده که بسیار وایرال شده. در این ویدیو زنی دیده میشه که انگار تسخیر شده. اون صدای عجیبی در میاره و حرکات مرموزی انجام میده. اما شوکه کننده ترین بخش ماجرا ظاهر شدن دندونای نیش از دهان اونه. با دقت تماشا کنید. همونطور که میبینیم وقتی گفته میشه زن تسخیر شده اون نه تنها صدای عجیب در میاره و حرکات غیرعادی انجام میده بلکه دندونای نیشی هم از دهانش نمایان میشه. این اتفاق باعث شده بین کاربران اینترنتی بحث زیادی شکل بگیره. چطور ممکنه زنی ناگهان هنگام تسخیر شدن دندون نیش پیدا کنه؟ دقیقاً مثل خوناشام. نظر شما چیه رفقا؟ حتما همینالا داخل کامنت ها بنویسید. ریچل کی توی یه خونه سالمندان کار میکنه، جایی که گفته میشه به شدت تسخیر شده است. ریچل میگه بارها سایه‌های عجیب دیده، از اتاقهای خالی صدا شنیده و حتی بعضی وقتا چیزایی توسط نیروهای نامرئی به سمتش پرتاب شده. اوضاع اونقدر ترسناکه که ریچل و همکاراش معمولا سعی میکنن گروهی رفت آمد کنن تا مجبور نشن تنهایی جایی برن. میگن کل ساختمون تسخیر شده است ولی طبقه دوم از همه بدتره و بیشتر فعالیت‌های ماورایی هم اونجا اتفاق میفته. یه روز مدیر ریچل بهش میگه یه بچه که برای دیدن مادر بزرگش اومده یه مقدار خاک گربه روی زمین ریخته. منظور از خاک گربه فکر کنم چیزیه که تو ظرف غذای گربه میریزن تا دستشویی کنه. و این اتفاق هم توی طبقه دوم افتاده بود، همون طبقه‌ای که تمام اتفاقات عجیب اونجا رخ میدادن. ریچل هم که دلش نمیخواست تنها به اونجا بره، از چند نفر از همکاراش میخواد تا باش بیان. بعد دوربین مداربسته راهرو اتفاقی رو ثبت میکنه که واقعا عجیبه. That's disgusting. Or the vegan cheese. Or the vegan cheese. That would be. I'm not the only one that heard that. When I was in this hallway and like. توی ویدیو اول صدای حرف زدن و شوخی کردنشون شنیده میشه، بعد ناگهان صدایی میاد و انگار همه متوجه میشن یه چیزی درست نیست. در تصویر چیزی شبیه رد پا روی زمین ظاهر میشه، انگار کسی که دیده نمیشه از روی خاک گربه رد شده. همین بنزه کافی خودش ترسناک بود، اما ترسناکتر اینه که این رد پا چند ثانیه بعد از شنیده شدن صدای عجیب ظاهر میشن. ریچل باور داره این اتفاقات بی‌دلیل نبوده، مخصوصا چون همه اونا داخل طبقه دوم که معروفه به اینکه
تسخیر شده است اتفاق افتاده. سوال اینجاست واقعا یه روح از اونجا رد شده و روی خاک گربه رد پا به جا گذاشته؟ این قلعه که اسمش روی تصویر میاد یکی از ترسناکترین مکانهای انگلستان به حساب میاد. این قلعه صدها سال پیش ساخته شده. اونجا بسیار اتفاقای عجیب و غم انگیزی هم رخ داده. حتی گفته میشه این مکان با محاکمه‌های معروف جادوگران هم در ارتباط بوده. با چنین گذشته‌ای عجیب نیست که لانکستر به جایی معروف بشه که پر از روح و موجودات ناشناخته است. کارکنان قلعه برای امنیت چند دوربین توی قسمت‌های مختلف گذاشتن و گفته میشه همین دوربین سالها چند تا از عجیب ترین فعالیت‌های ماورایی رو هم ثبت کردن. اواخر سال 2025 یکی از دوربینایی که راپله تاریک منتهی به سیاه‌چاله قلعه رو زیر نظر داشت چیزی رو ضبط کرد که همه رو متعجب کرد. دوربین یه حرکتی رو روی پله ثبت میکنه. اول مشخص نیست دقیقاً چیه اما کم کم وارد دید میشه. خیلی از بیننده‌ها میگن اون چیزی که دیده میشه شبیه پیکر نیمه شفاف یک انسانه. بعضیا هم باور دارن ممکنه روح یکی از زنانی باشه که اون موقع توی اون قلعه محاکمه شده بودن. خب رفقا مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. امیدوارم لذت کافی رو برده باشید و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.